به نام خدا. مجموعه جدیدی که ملاحظه می‌فرمایید مجموعه آموزشی درایو سینامیکس G120C یا همون مدل کامپکت هستش که میخوایم توی این چند دقیقه یک معرفی کوتاهی داشته باشیم راجع به این درایو و مقایسه داشته باشیم با نسل قبلی این درایو که سری V20 هستش. اگر بخوایم خیلی خلاصه و ساده راجع به این موارد صحبت کنیم، محدوده توانی که درایوهای G120 سری C دارن بین 55 تا 132 کیلووات که این مقدار تو درایو V20 تا 30 کیلووات میرسه. توی مودهای کنترلی که داره میشه به صورت برداری یا وکتور کنترل بدون سنسور یا سنسورلس کنترل کرد این درایو رو. توی این درایو به صورت اسکالر یا وکتور هستش. امکانات ایمنی که توی این درایو در نظر گرفته شده STO، SS1، SBC هستش، ولی توی این درایو هیچ گونه امکانات در واقع ایمنی سیفتی در نظر گرفته نشده. از لحاظ شبکه‌های صنعتی و ارتباطاتی که میتونه داشته باشه، این درایو میتونه امکان ارتباط با پروفیباس، پروفینت، USS و مودباس رو داشته باشه که با توجه به انتخابی که ما انجام میدیم این پروتکل‌های ارتباطی میتونن متفاوت باشن. ولی توی درایو V20 من فقط امکان ارتباط مودباس RTU و USS رو دارم. توی بخش راه اندازی من امکان راه اندازی این درایو و تنظیمات پارامترهای مختلف رو هم از طریق کیپدی که به این قسمت متصل میشه، هم از طریق نرم افزار تیا پورتال و هم از طریق نرم افزار استارتری که مخصوص این درایو طراحی شده میتونم پارامترها رو تنظیم بکنم و اینکه به من امکان تنظیم از تیا پورتال رو میده امکان خیلی بزرگی است که من میتونم در حالت کامیژنینگ یا همون حالت راه اندازی اون تنظیمات بهینه‌ای رو که میخوام بدون استفاده از کیبورد و دسترسی‌های سختی که کیبورد به من میده توی نرم افزار انجام میدم و بعد از اینکه به اون تنظیمات بهینه رسیدم نتیجه رو داخلش ذخیره کنم که توی درایو V20 این امکان وجود نداره و تمام تنظیمات باید مستقیما از طریق خود کیبورد در واقع روی درایو انجام بشه. توی بخش کاربردهایی که ما میخوایم داشته باشیم برای پروژه های صنعتی متوسط و سنگین، یعنی در واقع ما به صورت صنعتی و نیمه صنعتی از این مدل درایو ها استفاده میکنیم، ولی برای پروژه های ساده و اقتصادی میتونیم از این درایو استفاده بکنیم. از لحاظ قیمتی هم طبعا درایو G120 قیمت بالاتری خواهد داشت، ولی درایو V20 قیمت مناسب تری داره. این باز نسل قدیمی تر درایو V20 هست. نسل جدیدتر این درایو هم تقریبا توی این اندازه قابل دسترسی هستش. حالا اگر بخوایم یه مقدار دقیق تر بریم داخلش، اینجا من این امکان رو دارم که این قسمت رو باز کنم و اینجا امکان اتصال صفحه نمایش گرافیکی و صفحه نمایش در واقع تکست رو داره که حالا از لحاظ اقتصادی مقرون به صرفه تر است که من یک صفحه نمایش در واقع به این صورت متنی داشته باشم. قیمت مناسبی هم خواهد داشت و میتونم خیلی راحت این رو تو این قسمت نصب بکنم و حالا اگر نیاز شد پارامتری رو ببینم یا اگر مانیتورینگ نیاز داشت میتونم نصب بکنم اون مقادیر رو ببینم. ولی باز گفتیم به راحتی از طریق این مدلی هستش که مدل پروفینت هست، از طریق شبکه لن تمام پارامترام رو مانیتور بکنم. نکته دیگه که وجود داره این درایو G120C هست که در واقع به صورت کامپکت در اختیار ما قرار گرفته. مدل درایو G120 مستقل رو هم میتونیم ما داشته باشیم که در قالب 3 تا ماژول متفاوت، پاور ماژول، کنترل یونیت و قسمت کیپد به صورت 3 تا ماژول جدا متهیأ بکنیم و ازش استفاده بکنیم. توی قسمت کانکتورهای ارتباطی هم من این قسمت رو اگر جدا بکنم، یک قسمت من اینجا دارم وایرینگ از اینجا انجام میشه، یک قسمت هم
از اینجا که طبق دیتا شیت تمام اینها وایرینگ هاش مشخص هست که هر کدوم چه کاری انجام میدن و ما توی این ست آموزشی که در واقع درست کردیم تمام این آی او ها و ترمینال ها رو اینجا در دسترس قرار دادیم که آماده استفاده برای مقاصد آموزشی هستش. توی بحث تغذیه این مدل از درایو های G120 سری C همگی درایو هایی هستن که ورودی سه فاز هستن، یعنی برخلاف درایو G120 درایو V20 که میتونه ورودی تک فاز داشته باشه، این درایو های سری 120C الزاماً همشون ورودی سه فاز هستن. بنابراین ما یک ورودی سه فازی رو به این سیستم اعمال میکنیم، مقادیر فازها اینجا نمایش داده میشه، فیوز و مدار محافظه جان برای ایمنی بیشتر قرار داده شده که ما میتونیم با خیال راحت با این درایو کار بکنیم و آزمایش های مد نظرمون رو انجام بدیم.